خودش خیلی میشنوم. طرف زنگ میزنه میگه میخوام کلبه سوئیسی بسازم. میگم چه جوری؟ برای یه زمین میگیریم چند هزار متر، خبر دارم قیمتش هم مفته، اقامتگاش میکنیم، اجاره میدیم. نمیدونی چه سودی داره. چطور این طرح به نظرت؟ میگن که یه اتفاقی بخواد اولش رقم بخوره 1% افراد اطلاع پیدا میکنن میرن اونجا. اون 1% بیش از 90% سود اصلی اون بازار نصیبشون میشه. بعد از اون یه 9% دیگه هستن میرن اون 1% رفتن پشت دست اونا میخوان بازی بکنن. بعد یه 90% جامعه موندن که میشن عموم مردم. میبینن اون 1% رفتن، اون 9% هم رفتن، اینا هم جا موندن الان بودو میرن اونجا. دیگه اون بازار سودی به اونا نمیده. اون کلبه سوئیسی که الان شما میگید میشه همین، بورس 99 شد همین. الان تو جنوب یه سری نقاط خاص هستش اصلا با هیچ چه نمیشه مقایسش کرد و خیلی هم سود وحشتناکی میده. ما خودمون هم حالا تو همین چند وقت اخیر یه منابعی رو سوق دادیم به سمت جنوب و فکر میکنم که اتفاقای ویژه‌ای اونجا رقم بخوره.